वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा خاله این چه جوری اتفاق افتاد؟ آه شما منو گرفت آه شما منو گرفت خاله اینی دختر خیلی خوبیه اگه ممکنه بهش بگین منو ببخشه تو پاشو من ببرمت بیمارستان. نه خیر خاله من دیگه رفتنیم اگه ممکنه اگه قاتل منو کیه؟ کی باهات این کارو کرده؟ ویکی حرف بزن. ویکی حرف بزن. نه ویکی حرف بزن. الو تو کجایی؟ شما؟ اینقدر زود فراموش کردی؟ تمنا هستم. تو باز از من چی میخوای؟ تو اصلا چیزی نداری که من ازت بخوام. من فقط میپرسم که کجایی؟ به تو چه ربطی داره؟ آها پس تو عمدن این کارا رو میکنی نه؟ تا که بعد رفتنت علی به خاطرت نگران بشه. پس حسنا این از سوء تفاهم توه، چون اون با من خیلی خوشحاله. من اصلا همچین توهمی ندارم و این خوشحالیت مبارکت باشه. باور کن حسنا، وقتی اینجوری میبینمت خیلی غمگین میشم. ولی خب چی کار کنم؟ چون علی فقط حق منه. هیچ وقت نمیتونم این حق رو بهت بدم. اونی که بیشتر از همه بهش اعتماد داشتم به هم خیانت کرد و فریبم داد. پس از تو چه گله‌ای داشته باشم؟ آره، ولی از یه چیزی واقعا افسوس میخورم. اگه از من همه خوشحالیمو میخواستی، من با لب پر از خنده بهت میدادم. فقط اینو بدون که خدا خواهری مثل تو رو نصیب هیچ کس نکنه و هیچ خواهری با خواهرش همچین کاری نکنه. حسنا، تو جنگ و محبت همه چی جایزه. اول اینکه من اگه جای تو بودم هیچ وقت با عشق خواهرم ازدواج نمی کردم. و دوم اینکه من اصلا اون دختر رو خونم نمی آوردم که شوهرم یه زمانی عاشقش بوده. ولی نه، تو خیلی دوست داشتی که به من کمک کنی. به هر حال من الان واسه این بهت زنگ زدم که علی رو دیگه فراموش کنی. فهمیدی؟
این چیزا رو خودش نمیتونست بهت بگه، واسه همین من بهت زنگ زدم. اون حتی نمیخواد بهت فکر کنه، واسه همین بهتره که اصلا بهش زنگ نزنی، چون اصلا من نمیذارم بهت فکر کنه، چون اون با من خیلی خوشحاله. پس نبینم که بهش زنگ بزنی. و اگه هم کمکی هم خواستی به خودم بگو. باش عزیزم. من نه به کمک تو نه اون علیت نیاز دارم، فهمیدی؟ چی کار کنم؟ تا کی باره رو دوش انی باشم؟ عمه که چشم دیدن منو نداره، انیم اون بیچاره تا کی خرج منو بده؟ وضعیت مالی خودشون خیلی خوب نیست، باید کار پیدا کنم. من تا کی به فکر آبرو و مقام علی باشم؟ اون منو فراموش کرده، پس منم باید واسه زندگیم یه کاری کنم. علی خوشش بیاد یا بدش بیاد، من دیگه به روش خودم باید زندگیمو پیش ببرم. آخه این حسنا کجاست؟ کجا باید دنبالش بگردم؟ کجا میتونه رفته باشه؟ نکنه چیزیش شده. نه اون هیچیش نشده. چی کار باید بکنم؟ من با تو حرف نمیزنم. امروز جواب همه این سوالامو از مینا میخوام. تو الان و همین لحظه اینو از این خونه بنداز بیرون. تو تا حالا فکر کردی که من چقدر دارم اذیت میشم؟ تو نصف شب بیدار میشی و پیش این میری. تو چی فکر کردی؟ این که من هیچی نمیدونم؟ علی، تو که از خیانت متنفر بودی، ولی چطور تونستی به من خیانت کنی؟
علی به حسنا زنگ زده. یعنی این دوتا با هم در تماسن. یعنی باید با علی حرف بزنم. نه، الان همین جوریشم ازم خیلی دوری میکنه. من فعلا باید با محبت دلشو به دست بیارم. نباید از حسنا حرفی بزنم. برای به دست آوردن دل علی من هر کاری که لازم باشه انجام میدم. چی کار میکنی حسنا؟ هیچی، دارم دنبال کار میگردم. تو چرا نگرانی حسنا؟ من مطمئنم علی خیلی زود اشتباهشو میفهمه و حتما میاد دنبالت. انی لطفاً، من نمیخوام دیگه با توهم زندگی کنم. باید خودم برای زندگیم یه کاری کنم. باشه، درسته، هر جور خودت صلاح میدونی. راستی مامان کجاست؟ احتمالا خونه است، برو ببین. نه، خونه نیست. خونه نیست؟ پس کجاست؟ نمیدونم، من فکر کردم تو میدونی، واسه همین ازت پرسیدم. حتما واسه کاری رفته. این موقع چه کاری میتونه باشه؟ به علاوه مامان هیچ وقت بدون خبر دادن به من جایی نمیره. همین چند لحظه پیش که اینجا بود. حتما خرید رفته. شاید، ممکنه. وای خدای من گوشیمم جا گذاشتم. که اینجوری پیش میره. من واسه این حسنا رو از خونه بیرون انداختم که من و علی هنوزم از هم دور باشیم. من باید از بیلو طلاق بگیرم. دیگه نباید دیر کنم. الان حسنا به من نیاز داره. یه بار که با هم ازدواج کنیم، بعدش من حسنا رو واسه همیشه از زندگی علی بیرون میندازم. برای همیشه. من برات چیزی بیارم؟ گرسنه نشدی؟ نه، بذار مامان بیاد، با اون غذا میخوریم. چت شده انی؟ نگران نباش. چطوری نگران نباشم؟ مامان هیچ وقت اینقدر دیر نمی‌کرد. تو بهش زنگ زدی؟ آره، ولی گوشیش خاموش بود. من که خیلی میترسم نکنه مامان توی دردسری افتاده. ای بابا، هیچی نمیشه، نگران نباش. تو ساعتو دیدی؟ 11 شده. نمیدونم کجا رفته. نکنه پیش علی رفته باشه. پیش اون چرا بره؟ پس کجا میتونه بره؟ حسنا، دلم داره شور میزنه. نکنه مامان چیزی شده. از این حرفا نزن، اون هیچیش نمیشه. احتمالا تو ترافیک مونده. میاد، نگران نباش. آروم باش.
داداش چی کار میکنی؟ چیزی نیست، داشتم روی پرونده کار میکردم. تو بگو چه خبر؟ این یعنی شما حرف پدر بزرگ رو قبول کردین؟ آره پسر، دارم تلاشمو میکنم ببینم کی موفق میشم. بگو ببینم اون دختره رو تونستی ببینی؟ منظورتون اینیه؟ عجب، پس اسمش اینیه. اسمش که قشنگه. داداش چیه؟ جواب سوالمو درست بده. تونستی باش حرف بزنی؟ حرف خاصی نزدیم، خیلی سرسخته. هر دوتامون توی یه وضعیتیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه اگه واقعا تصمیم جدیه با بابا بزرگ حرف میزنم بریم خونهشون خواستگاری. نه داداش، فعلا زوده، بعدشم من حتی مطمئن نیستم که از من خوشش میاد یا نه. ای وای، داداش کوچیکم عاقل شده. بالاخره درس خوندن تو خارج یه فایده‌ای هم داشته. داداش پدر بزرگ پیداش نیست. بابا بزرگ؟ احتمالا خوابیده. در ضمن تو هم دیگه برو استراحت کن، فردا باید بری شرکت. باید بخوابی تا فردا خوابت نبره. داداش شما هم برین استراحت کنین دیگه. من یکم کار دارم، بعدن میرم میخوابم. باشه، پس فردا میبینمتون. باشه، شب بخیر. کجا بودین؟ عمه کجا بودین؟ چتون شده؟ شما حالتون خوبه مامان؟ مامان دارم ازتون میپرسم چتون شده؟ هیچی. اما کجا بودین؟ کار مهمی داشتم. این موقع چه کاری داشتین؟ من رفته بودم خرید. کجا میری؟ من خوابم میاد. حسنا مامان چه شده؟ این چه حال روزی بود که داشت؟ چت شده شهریار. حسنا ذره‌ای هم به علاقه نداره و اون وقت تویی که مثل دیوونه ها دنبالش میری. ولی اینم ممکنه که اون احساساتشو ازت داره پنهون میکنه. اما نه خیر، تو عشق اما وجود نداره. عشق و من انقدر بهش عشق میدم که مجبور بشه منو دوست هم داشته باشه. तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे
به چی فکر میکنی؟ حسنا، تو یه چیزی رو حس نکردی؟ چی؟ ماما خیلی آشفته به نظر میرسید، نه؟ آره منم حس کردم، ولی من برای این به چیزی نگفتم که نگران نشی. این یعنی شک من درست بوده. خب چرا نمیری ازش بپرسی که کجا بوده؟ جلوی تو ازش نپرسیدم، ولی نمیدونم چرا فکر میکنم یه چیزی رو قایم میکنه. آره یه چیزی هست، انگار خیلی ترسیده بود، ولی میتونی ازش بپرسی. چطوری بپرسم؟ اون در اتاقو قفل کرده، خیلی عجیب رفتار میکنه. به نظر من که یه چیزی قایم میکنه. فردا ازش بپرس. درسته، ولی حداقل حدس بزنیم که مامان تا این موقع شب کجا بوده و چرا آشفته برگشته خونه. تو قبول کنی یا نه، به نظرم یه اتفاقی افتاده. نیازی نیست فکرای الکی کنی، فردا ازش بپرس. مگه چه اتفاقی میتونه بیفته؟ بیرون هوا گرمه، حتما گرمازده شده. تو هم فکرای الکی رو بذار کنار. شاید تو درست میگی. دیر شده، برو بخواب. ولی تو نمیخوابی؟ یه ذره کارم مونده انجامش بدم میخوابم. پس من برات یه قهوه خوشمزه درست میکنم. پیشنهاد بدی نیست، پس برو. تمنا بارداره، ولی آخه این چطور ممکنه؟ یعنی تا این حد پیش رفته؟ بیلو دیگه این دختر رو ول کن، اون لیاقت تو نداره. ولی منم انتقاممو میگیرم. یه درس درست حسابی باید به تمنا بدم. خب که چی؟ دیگه برام مهم نیست. من از این تمنا انتقام بی‌آبرو شدنمو حتما میگیرم.
حسنا زنگ زده. الو. الو، من حسنا هستم. شما واقعا خودتون به من زنگ زدین یا اشتباه گرفتین خانم؟ من میدونم آقا شهریار که رفتارم خیلی باهاتون بد بود. بله بد بود، ولی من خیلی بهم بر نخورد. آها، از شما یه چیزی میخوام بپرسم. خب بپرسین. شما ازدواج کردین؟ حسنا، تو واسه پرسیدن این حرف بهم زنگ زدی؟ من شوخی نمی کنم. خب منم شوخی ندارم. نکنه شما دختری مد نظر داری؟ آره دارم. واقعا؟ آره. اما من واسه خودم دختر انتخاب کردم. واقعا؟ شما نمیپرسین که اون دختر کیه؟ دیگه وقتی یکی انتخاب کردین پرسیدنش فایده نداره. من دیگه قطع میکنم. خداحافظ. حسنا، حداقل میپرسیدی. مگه به غیر از تو دختری وجود داره؟ حسنا خانم، شما فقط مال من، فقط من. حالا من به عمه چی بگم؟ اون به حرفم اعتماد نمیکنه. فکر میکنه از قصد نمیخوام اینی با شهریار ازدواج کنه. خدایا بهم کمک کن. بله. چی شده بابا بزرگ؟ حالتون خوب به نظر نمیرسه. آره پسرم، از دیشب تب دارم. بابا بزرگ چرا به من چیزی نگفتی؟ گفتن چه فایده ای داشت؟ دارو که خوردم. آخه چند بار بهتون گفتم که مراقب خودتون باشین. حالتون رو ببینین. شما هستید که مواظب حالم باشی. امروز یه کاری بکن. برو به دفتر من. دفتر شما؟ آره، رو میزم 2-3 تا پرونده است. اونا رو بخون. باید خودم میرفتم اما حالم خوب نیست. بابا بزرگ این چه حرفی میزنین؟ قبول دارم که پسرتون مثل خودتون با استعداد نیست، ولی اونقدر هم بی استعداد نیستم. پسرم، اگه از چشم من ببینی اون وقت میفهمی که چقدر استعداد داری. خودتو بی استعداد ندون. من مطمئنم که یه روز وکیل خیلی بزرگی میشی پسرم. من بهت اعتماد دارم. گاهی اوقات همین اعتمادتونه که منو ضعیفم میکنه. ضعیف نباش. من فقط همین خواسته رو دارم که تو زندگیم یه بار تو رو توی مقام بالا ببینم، بعد با آرامش از این دنیا برم. این چه حرفیه که میزنین؟ مگه ما به غیر از شما کیو داریم؟ بهم قول بدین که دیگه از این حرفا نمیزنین، وگرنه بد جوری بینمون به هم میخوره. باشه دیگه، این حرفو نمیزنم. خیلی خوب دیگه، من باید برم سر کارم. به خادم میگم حواسش بهتون باشه که از تختتون نرید پایین. قول بدین که استراحت میکنین. قول. مطمئن؟ مطمئن باش. خوبه. پس فعلا. بابا بزرگت نیستم اگه تو رو صندلی خودم ننشونم. حسنا جون، تو کجا داری میری؟
واسه یه مصاحبه کاری دارم میرم. واقعا؟ این که خیلی خوبه. موفق باشی. مرسی. تونستی با عمه حرف بزنی؟ آره حرف زدم ولی به هم هیچی نگفته. چرا؟ نمیدونم، خیلی نگران و آشفته به نظر میرسید. میخوای من باهاش حرف بزنم؟ نه تو که اصلا باهاش حرف نزن. الان باز یه چیزی بهت میگه و منم نمیتونم تحمل کنم. من که دیگه عادت کردم. هیچ حرفش دیگه منو ناراحت نمیکنه. آره میدونم ولی بازم بهت میگم ازش هیچی نپرس. اما من نمیتونم تو رو اینجوری ناراحت ببینم. خب ولش کن. اینو بگو که چیزی خوردی؟ صبونه خوردی؟ نه همین جوریشم دیر شده. فعلا باید برم. نه تو نباید اینجوری بری. بیا من برات صبونه میارم. خیلی خوب باشه بیار. توست میخوری؟ سلام. واقعا رفت؟ خب بره، به من چه؟ خوب شد رفت. همش دنبال آدمه. این اتوبوس پس کی میاد؟ چی شده؟ ماشین حرکت نمیکنه. عادت کرده که تو هوای گرم نذاره کسی تو خیابون بمونه. اگه شما سوار شین احتمالاً حرکت کنه. واقعا؟ این ماشینتون خیلی مهربونه. والا آدمای دیگه هم اینجا تو هوای گرم هستن. نمیخوای اونام بشینن؟ نه انقدر دیگه مهربون نیست. به هر حال شما که میدونین میخوام برسونمتون. خیلی ممنون. من به کمک شما نیاز ندارم. نه من بهتون کمک نمی کنم. من دارم باهاتون همکاری میکنم. اون اتوبوسی که منتظرشین تا نیم ساعت دیگه هم نمیاد. اینجوری که دیر میشه، به مصاحبم نمیرسم. پس بریم.
بریم. اینو که نمیدونم، ولی من مقصدمو واضح میبینم. به چی فکر میکنیم؟ بیاین دیگه، دیرم شد. علی تو چت شده آخه؟ همیشه آروم و ساکتی. اون علی قدیم کجا رفته؟ یعنی فقط حسنا برات همه چی بود؟ پس من چیم؟ منم به خاطر تو همه چیمو ول کردم. من ارزشی ندارم؟ دیگه مقایسه کردن خودت با حسنا رو تمومش کن. اون از زندگیمون رفت. علی این حسنا نیست؟ ولی اون کیه باهاش؟ میرم ببینم. چت شده علی؟ دیوونه شدی؟ تو نمیبینی دوتاشون چقدر با هم دیگه راحتن؟ ولی این کیه؟ من قبلا ندیده بودمش. منم نمیدونم. این چه حرفیه که میزنی؟ اون خانومته. اگه اینجوری با مردی غریب راحت بگرده پس واسه آبرو نمیمونه. والا اون خیلی زرنگه. شما هنوز طلاق نگرفتین ولی اون یکی دیگر رو وارد زندگیش کرد. ماشینش که خیلی گرون به نظر میرسی. میتونید چند لحظه ساکت چی یا نه؟ اگه با ساکت شدن من واقعیت عوض میشه پس من ساکت میشم. به نظر من دیگه تو باید حسنا رو طلاق بدی. الانم که داریم میریم پیش وکیل. ببین علی، اون تو زندگیش الان یکی دیگر رو پیدا کرده. قبل از اینکه اون ازت طلاق بخواد تو باید طلاقش بدی. تمانا ساکت میشی یا از ماشین پیادت کنم ها؟ چرا؟ من چرا از ماشین باید پیاده شم ها؟ اشتباه رو اون انجام میده و عصبانیتش رو سر من خالی میکنی؟ واسه اینه که من دوستت دارم. علی تو با رها کردن حسنا چه مشکلی داری ها؟ اون دیگه از زندگیت رفته. اینکه هنوزم به فکر اون باشی احمقانه است. به این آدرس باید بریم. آه، پس شما دنبال کار هستین؟ شما خیلی دلتون میخواست یه بازپرس یا وکیل بشین؟ شما از کجا میدونی؟ مسخره میکردم. آخه من واقعا وکیلم. واقعا؟ ولی به نظر نمیرسه. الان که خودتون گفتین. راستش بابا بزرگم معروف ترین وکیل این شهره. وکیل سلطان حیدر. اسمشو احتمالا شنیدین؟ آره اسم ایشونو که همه شنیدن.
شما از خودتون بگین تا حالا چه کاری کردین؟ راستش هیچ کار خاصی نکردم، ولی بابا بزرگم آرزوش اینه که من مثل خودش یه وکیل بزرگ بشم و اونو سربلندش کنم. پس چرا آرزوشو برآورده نکردین؟ آدما رو خیلی خوب میتونین قانع کنین. دارید مسخره‌ام میکنین؟ به هیچ وجه. راستش من تا حالا پرونده‌ای نداشتم که با دل و جون روش کار کنم. آها، دل و جون. تا جایی که من میدونم وکالت به عقل احتیاج داره، نه به دل. نه، نظر من فرق میکنه. اونی با دل کار میکنه که زنده است، وگرنه انسان با ماشین هیچ فرقی نمیکنه. بفرمایید، رسیدیم مقصدتون. اینجاست، رسیدیم. خیلی ممنون. امیدوارم موفق بشی. ممنون. چی شده؟ چیه؟ چی میگی؟ مامان از دیشب نگرانی. یه چیزی شده، چرا به من نمیگین؟ نه خیرینی، هیچی نشده عزیزم. مامان یه چیزی هست که دارین پنهان میکنین. گفتم که هیچی نیست. واقعا؟ اگه چیزی نیست پس اینو بگین که دیشب کجا بودین؟ بهت گفتم که پیش دکتر رفته بودم. پیش دکتر؟ مامان شما که گفته بودین رفته بودین خرید؟ آره، حتما اشتباه گفتم. به هر حال تو چرا اینجایی؟ نمیخوای شرکت بری؟ حالتون خوب نبود. چطوری میتونستم برم؟ اینی من حالم خوبه. لطفاً برو سر کارت دیگه. علی تو میدونی این معروف ترین وکیل این شهره. چی شده؟ چرا اینقدر ساکتی؟ ببین من میدونم داری در مورد حسنا فکر میکنی، ولی خب اون کی بود؟ بله بفرمایید، چی کار داشتین؟ ببینم شما سلطان ایدر هستین؟ نه خیر، من نوش هستم. شما هر مشکلی دارین میتونین به من بگین. من نه تنها نوشم بلکه وکیلم هستم. راستش من یه پرونده باید باز کنم. بله حتما، ولی شما خودتون رو معرفی نکردین. اسم من تمناست و ایشون علی کاظمی هستن. تمنا، اگه اشتباه نکنم بازیگر فیلم هستین. بله. خب پس بگین من چی کار میتونم براتون انجام بدم؟ من میخوام از شوهرم شکایت کنم. یعنی من طلاق میخوام.
معذرت میخوام، من یه لحظه فکر کردم ایشون شوهرتون هستن. ببخشید، در واقع ایشون دوستمه. میشه به هر چی که بهتون میگن با دقت گوش کنی؟ معذرت میخوام، باعث ناراحتیتون شدم، منظور بدی نداشتم. شما همه چی تو برگ توضیح بدین، برای شوهرتونم احضاریه فرستاده میشه. باشه، ممنون. بریم؟ باشه. آقای شهریار، ازتون یه سوال داشتم. بله بپرسین. ما وقتی داشتیم می اومدیم شما رو با یه دختر دیدیم. شما چطور اونا میشناسین؟ تمنا بریم؟ آره میریم، بذار حرف بزنم. تو حرف بزن، من میرم. ببخشید علی. آدمای عجیبی هن. واسه چی اومدن و چی میخواستن؟ از من بپرسن. مامان، چرا به نظر میرسه شما یه چیزی رو پنهان میکنین؟ گفتم که اینی من کاملا خوبم، اصلا چیز خاصی نیست که تو بخوای بهش فکر کنی. تو لطفا برو سر کارت. باشه، حالا که اینجوری میگین قبوله. راستی مامان، داشتم فکر میکردم ماشین لباسشویی رو روشن کنم. فصل داره تغییر میکنه، گفتم لباسای تابستونی رو بشورم و جمع کنم و لباسای زمستونی رو بیرون بیارم. آره خوبه، انجامش بده. باشه، پس لباسای شما رو هم میشورم. نه نیازی نیست، من خودم لباسامو میشورم با دستم، اصلا شستم. شستی؟ اما چرا؟ آخه این یعنی چی چرا؟ ببین تو سر کار میری و یه عالمه کار داری، من تو خونم خب کاری نداشتم انجام بدم، لباسمو شستم دیگه. مگه کجاش مشکل داره؟ واسه چی اینقدر همه چیزو بزرگش میکنی؟ اینی لطفا به من گیر نده، واقعا که. این چه کاری بود کردی علی؟ اون الان چه فکری میکنه؟ ببینم تو به فکر اونی؟ علی تو چرا اینقدر عصبانی میشی؟ مگه من چی کار کردم؟ چه نیازی بود در مورد حسنا ازش بپرسیان؟ بیا، تو اینقدر نگران حسنا بودی، منم فکر کردم از دوست پسرش بپرسم. بس کن تمنا دیگه، شورشو در آوردی. خفه شو. بیا، باز مگه من چی گفتم علی؟ عصبانیت تو فقط واسه منه، ولی از اون حسنا نمیتونی بپرسی که چه دسته گلی به آب داده و چی شده. تمنا، من نمیخوام در این مورد باهات حرف بزنم. چرا نمیخوای حرف بزنی؟ علی تو با چشمای خودت دیدی که حسنا تو رو فراموش کرده، تو زندگیش یکی دیگه اومده، واسه همینون اصلا به فکرتم نیست. تو بالاخره شوهرشی، غریبه که نیستی. اما نه خیر، همه عصبانیتت فقط مال منه. در ضمن این پسر خیلی پولدار به نظر میرسه. حسنا هم خیلی زرنگه، از یه طرف تو رو تور کرد، از یه طرف دیگه این وکیله رو. جالبه والا. اینم ممکنه که حسنا باش ارتباطی نداشته باشه. تو خیلی به اون حسنا اعتماد داری نه؟ باشه، برای یه دقیقه فرض کنیم که بین اون دوتا هیچی نیست. پس حسنا تو اون ماشین چی کار داشت؟ بگو دیگه. گول زدن خودتو تمومش کن علی، لطفاً.
بگو انی، اون عزیز دردونت کار پیدا کرد؟ نه مامان، راستش تحصیلاتش کامل نیست، ولی انشالله کار پیدا میکنه. آره خب، کار تو شاخه درخت آویزون نیست که دستتو بالا کنی و بخوای بگیریش. مامان جالبه. و در ضمن هر کسی مثل تو با استعداد نیست. مثل تو تحصیلات و استعداد داشتن کار هر کسی نیست عزیز دلم. مامان حسن اون امکاناتی که من داشتم و نداشته. تو که انتقاد کردن هر حرف مامان تو وظیفت میدونی مگه نه؟ مامان حسن از اولم ناراحته، شما هم همش دلشو میشکنی. لطفاً جلوی از این حرفا نزنی. اون به خاطر ما ناراحته. ناراحت رو ما باید باشیم عزیزم. عجیبه والا، اون چیش میخواد بشه آخه؟ راحت نشسته غذای حاضر و آماده میخوره، اون چرا باید ناراحت باشه؟ اصلا نمیفهمم چه نیازی داره که بخواد کار بکنه. من بهت میگم انی، اینا همش فیلمشه، اون نمیخواد کار کنه. نمیدونم انی تو کی میخوای عاقل بشی؟ واقعا که مامان. دارم میام. کیه؟ اومدم. پلیس؟ شما اینجا خونه ناهیده؟ آره، ولی شما چی کارش دارین؟ اون کجاست؟ همینجاست، ولی شما چی کارش دارین؟ انی، پلیس اینجا چی کار میکنه؟ ایشون کیه؟ این زن داداشمه، ولی شما بگین چرا اینجا اومدین؟ چی کار دارین؟ ناهید خانومو بگید بیاد. شما با عمه چی کار دارین؟ مثل این که حرف حالیشون نمیشه. خونه رو بگردین، مجرم فرار نکنه. مجرم؟ شما چی دارین میگین؟ اینجا هیچ مجرمی نیست. دچار سوء تفاهم شدین. خانم محترم، ما دچار سوء تفاهم نشدیم. اینجا خونه ناهید خانومه و ما دنبالشیم. اما مامانم اگه چی کار کرده؟ مرتکب قتل شدن. چی؟ شما چی دارین میگین؟ این امکان نداره، حتما سوء تفاهمی شده. هیچ سوء تفاهمی نشده. بگین بیاد بیرون. بریم بگردین. یه لحظه وایسین، اینجوری نمیتونیم وارد خونه یکی دیگه بشیم. خانوم، ما به اجازه شما نیاز نداریم. اگه ما بخوایم از مجرم اجازه بگیریم که دیگه پلیس نیستیم. مامان من مجرم نیست، حرفای مزخرف نزن. خانوم آروم. اول شما آروم باشین. اگه حکم ورود دارید نشون بدین. اونم نشون میدم. اول مجرمو پیدا کنیم. مامانمو ول کنید. مامان. ای خانوم، اینو بهش بفهمون، وگرنه به جرم همکاری با مجرم اینو هم بازداشت میکنم. چیه مجرم را انداختی؟ عمه مگه چی کار کرده؟ قتل کرده. مامان این چی داره میگه؟ این واقعیت نداره. انی یه لحظه کیو به قتل رسونده؟ پسری به اسم ویکی. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक